پیش از راه اندازی نشر زریاب با یک گده از این گونه ناشران همکاری داشتم. هر کاری که کردم برای اینان تفهیم کنم که یک شناسنامه واحد و یونیفرمی که نشان دهنده نشرشان باشد را دنبال کنند، نتوانستم و موفق به این کار نشدم. کارهای چون شیوه نگارش واحد و بقیه مسائل که بسیار دشوار به نظر می رسد. در افغانستان جای این که مؤلف یا نویسنده حق تعریف بگیرد، مجبور است اثری را که خودش خلق کرده است با پول خودش به چاپ برساند. این باعث می شود که ناشران هم فقط دنبال سود مادی خود باشند و در فکر این که باید کتاب را به صورت مناسب پخش کنند مد نظر نمی گیرند و این است که انبارهای ناشران ما پر از کتابهای چاپ شده خودشان است. البته در این دو سال گذشته از 3-4 ناشر می توانیم یاد کنیم که کارهایشان حرفه‌ای شده و ویراستاری و طرح جلد و بقیه مسائل چاپ و نشر را رعایت می کنند و این خودش جای بسیار شادمانی است. متاسفانه تا حال ناشران و کتاب فروشان کشور جای مناسب و در شأن کتاب و فروش کتاب ندارند. اگر شما به بازار کتاب فروشی کابل واقع جویشیر که در واقع بازار کتاب فروشی کشور هم محسوب می شود بروید، به تأسفتان افزوده می شود. حتی ویترینی که کتاب ها را در آنجا نمایش داده شود و بگویی که فلان کتاب را در پیشخان آن کتاب فروشی دیدم وجود ندارد. یادم می آید روانشاد احمد محمود خالق رمان معروف همسایه ها در آخرین روزهای عمرش گفته بود که تنها آرزویم این است که یک بار دیگر رمان همسایه ها را در پیشخان کتاب فروشی ها ببینم. اگر روزگار ما هم به چنین وضع دچار شویم، گفته نمی توانیم که آرزو داریم که فلان کتابمون را در پیشخان کتاب فروشی ها ببینیم، چون کتاب فروشی های ما به گونه معیاری این پیشخان را ندارد. هیچ نهاد دولتی و مربوطه خودش را مسئول ندانسته که جای مناسب برای کتاب فروشان در نظر بگیرد و نهادهای مسئول امروزی ما هم در جایی که پول نباشد اصلا علاقمندی ندارند. از دیگر مشکلات ناشران یافتن واژه‌نگار است. واژه‌نگاری که به اصول اولیه واژه‌نگاری آشنایی داشته باشد و با دقت کار کند یافتنش سخت است. وضع ویراستاری هم بهتر از این نیست. اولا ویراستاری که به صورت حرفه‌ای کار کند و از این طریق درآمد داشته باشد و با پول آن زندگیش بچرخد وجود ندارد. آنان هم که ویراستاری میکنند متاسفانه به کارشان مسلط نیستند. اندک از کتابی که از نگاه دستوری اشکال نداشته باشد. مشکلات مثل اغلاط املایی و تایپی همیشه هست. از بابت طراحی کتاب و طراحی جلد کتاب خوشبختانه در کشور کمبود حس نمی شود. دیدم دوستان را که به صورت آماتور و فصلی به کار طراحی جلد می پردازند. اما خوشبختانه طراحهای قابلی هستند. از این لحاظ می شود گفت که وضع کتاب های ما در این اواخر بهتر شده است. چیزی که برای ناشران ما بسیار دردناک است، مسئله مخاطب است. متاسفانه در کشور مخاطب کتاب اندک است. قصد اهانت ندارم، اما روشن است که حتی آموزگاران دانشگاه‌های معروف کشور هم کتاب نمی‌خوانند. منظور از دانشگاه‌های معروف کشور همان دانشگاه‌هایی است که کمیت دانشجویان در آن بسیار است. دانشجویان هم علاقه‌ای که باید به کتاب نشان بدهند نمی‌دهند. همین گونه در مکتب‌های ما کتاب و کتابخانی برای معلمان و دانش آموزان چیز غیر معمول شده است. به صورت معمول تیراژ کتاب در کشور 1000 جلد است، اما این 1000 جلد هم در یک سال به فروش نمی رود. جامعه ای که گفته می شود بیش از 30 میلیون نفوس دارد، کتاب پرفروشش در یک دهه 30000 جلد بوده، یعنی سال 300 جلد. وقتی مخاطب وجود ندارد، کار ناشران سختتر می شود. ناشر مجبور می شود بهای کتاب را بلند ببرد تا با فروش 300 نسخه آن بتواند حداقل قسمتی از سرمایه خود را دوباره به دست بیاورد. اگر مخاطب بیشتر باشد، بهای کتاب هم کمتر می شود، چون سرمایه ناشر دوباره به دستش می آید و می تواند بها را به اساس همان 1000 جلد تعیین کند. اما با همه حرف های بالا در 2 سال گذشته وضع نشر بهتر شده است. چند ناشر دیگر به کار آغاز کردند که نشان می دهند کار نشر در کشور به صورت حرفه ای شدن است. اگر بخواهیم با 10 سال قبل مقایسه کنیم، کتاب های امروزی ما با قطع بهتر و صحافی پاکیزه وارد بازار می شوند. امروزه در 3 نقطه شهر کابل 30 کتاب فروشی نسبتا معیاری داریم. امروزه برای چند ناشر ما کیفیت در کنار کمیت مهم شده است.
در بخش ادبیات داستانی کتاب‌های زیاد چاپ شده و از بعضی از این کتاب‌ها استقبال خوبی هم شده است. استادانی که تازه وارد دانشگاه‌های کشور شدند و اغلب هم جوان هستند، علاقه زیاد به کتاب‌های امروزی در تدریسشان نشان می‌دهند تا جزوه‌ها یا چپترهای تهیه شده در 30 سال قبل. اینان می‌توانند نسل بعد از ما را به کتاب و کتابخانی علاقه‌مند بسازند. اگر چنین شود وضع نشر کتاب در کشور بهتر از امروز خواهد بود. خوشبختانه در افغانستان امروزی سانسور قبل از انتشار وجود ندارد و این کمک فراوان به ناشر و چاپ کتاب می کند. امروز شاهد هستیم که بعضی از نویسندگان و مؤلفان کشور همسایه یعنی ایران علاقمند شدند که کتابهایشان را در افغانستان به نشر برسانند و این خود دستاورد و فرصت خوبی است که باید از آن درست استفاده کرد. همانم که مزایای نبود سانسور قبل از انتشار فراوان است، اندک زیان هم دارد که دیگر امروز نمی شود آن حرف حضرت بیهقی بزرگ را پذیرفت که گفته بود هر کتاب به یک بار خواندن می ارزد. امروز چیزهای در کشور چاپ می شود که هیچ لازم نیست چاپ شوند، چه رسد به یک بار خواندن آن. اما این ضرر اندک به اندازه آن سود بزرگ نیست. امیدوارم که این وضع چاپ و نشر از نگاه قانونی همین گونه ادامه پیدا کند و دولتی که بعد از دوره حاضر به سر کار می آید بی علاقه به فرهنگ نباشد و مسئولین امور فرهنگیش واقعا آنان باشند که علاقه به فرهنگ کشور دارند، نمانند امروز کسانی که فقط حضور فیزیکی در کرسی وزارت و ریاست دارند و بهانه‌شان برای کار نکردن نبود بودجه است، ولی در آخر سال نصف آن بودجه را هم مصرف کردن نمی‌توانند که برایشان تخصیص داده شده است. با امید آن روزی که تیراژ کتاب در کشور حداقل 10,000 جلد باشد. با سپاس از حوصله‌مندی همه شما. تشکر فراوان از جناب آقای فرادیس. ما معمولا در گفتگوهای آرمان شهر بعد از صحبت سخنرانها مایک را در اختیار دوستایی که در سالن حضور دارن قرار میدیم و اگر پرسشی باشه یا نکته نظری باشه به صورت مختصر میشنویم. اونتا پیش از ما به یک نکته اشاره کنم که ما در طول سالهای گذشته، منظورم 7 سال گذشته که آرمان شهر در کابل و هرات کار میکنه و همچنین برنامه‌های در مزار و بدخشان هم داشتیم، جلسه‌های از این دست در رابطه با کتاب و کتابت و کتابخانی گذاشتیم. یاد من یکی از جلسه‌ها همانی بود نویسندگان بی مخاطب، مخاطبین بی نویسنده، که این جلسه در هرات و در هرات و کابل برگزار شد و جزوی از روی امروز فکر میکنم بین کتابایی که توضیح شد بود و یکی دو برنامه دیگه با عناوینی از همین دست که در اون برنامه هم تعداد دیگه از دوستا بودن به مشکلات چاپ و نشر در افغانستان پرداختن و اون چیزهایی که سد راه نویسنده ها بود و سد راه مخاطبین واقعی که در جامعه طبیعتاً وجود دارن با وسط تمام مشکلی که از این ناحیه ما داریم به اون مشکلات پرداخته بودن که اون کتاب ها باز اگر دوستانی علاقمند بودن که به شکل ویژه در مورد این سوژه بیشتر تحقیق کنن یا بیشتر بدانن، فکر میکنیم یکی دو جزوه ما داریم در آرمان شهر که میشه در اختیار دوستا بعداً قرار بگیر، دوستایی که این جزوه در اختیار ندارن. اگر از دوستایی که داخل سالن هستن کسی پرسشی برای مطرح کردن یا نقطه نظر کوتاهی داره، تقاضا میکنم که دست بلند کنه. سلام به شما جانم. کاری که کردین